امشب در 24 احضار دونالد ترامپ به دادگاه میامی. رئیس جمهوری سابق ایالات متحده آمریکا به 37 مورد اتهام فدرال پاسخ میده. تلاش دقیقه 90 برای استخدام وکیل مدافع جدید، مصائب دونالد ترامپ برای استخدام وکیل متخصص و با حق دسترسی به اسناد محرمانه برای اتهامات مرتبط با قانون جاسوسی. و وعده دونالد ترامپ به هوادارانش. رئیس جمهوری سابق آمریکا گفته اگر بار دیگه رئیس جمهور بشه، جو بایدن رو مورد پیگرد قرار میده. از بیرون دادگاه فدرال میامی در فلوریدا، این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما از مرکز که دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا ساعتی پیش وارد دادگاه پشت سر ما شد تا برای 37 فقره اتهام فدرال تفهیم اتهامش. آقای ترامپ اولین رئیس جمهوری آمریکاست که با اتهامات فدرال روبرو میشه. اون متهمه که اسنادی محرمانه از جمله در مورد برنامه هسته‌ای و امنیتی ایالات متحده آمریکا رو در ملک شخصیش نگه داشته. اما در اینجا در میامی، جایی که دادگاه برگزار میشه، درخواست ترامپ از هوادارانش برای تجمع پلیس این شهر رو در حالت همکارم سمیرا قرای اینجا در روبروی دادگاه فدرال میامی در فلوریدا با ماست. روزی تاریخی است برای آمریکایی‌ها، برای همه جهان. اولین بار هستش که رئیس جمهوری آمریکا داره به اتهامات فدرال پاسخ میده. آقای ترامپ تقریبا یه 40 دقیقه پیش بود که وارد دادگاه پشت سر ما شد. در مورد روندش بگو که چه اتفاقی افتاد، چه اتفاقی در ساختمان پشت سر ما الان داره میفته. فردا 40 دقیقه پیش وارد شد. من فکر می‌کنم 5 دقیقه پیش نیویورک تایمز گفتش که یک مجموعه موتورسیکلت وارد همون پارکینگی شدن که آقای ترامپ ازش رفته بود داخل. به نظر میرسه که داره خارج میشه همچنان، ولی میدونیم که در ساختمان دادگاه هست. گفتی راجع به وکلای آقای ترامپ مسئله داشت. قرار بود که کسی رو پیدا بکنن که بتونه در فلوریدا کیس پرونده آقای ترامپ رو پیگیری بکنه، اما در صف اول، ردیف اول وکلا آقای بلانچ رو داریم میبینیم. تاد بلانچ که اگر یاد باشه 2 ماه پیش هم دادگاه منهتن بود، یک سری اتهامات ایالتی وارد شده بود به آقای ترامپ و اونجا هم آقای بلانچ داشت رهبری میکرد تیم حقوقی آقای ترامپ رو. امروز علاوه بر آقای بلانچ، آقای کایز هم همراهشون هست. کایز گفته میشه که بسیار وکیل کارکشته‌ای هست و اعلام بیگناهی کرده. یعنی دقایقی پیش خبری که آمد، وکیل آقای ترامپ گفته که در واقع اون اصطلاح نات گیلتی رو به کار بردند و خودش رو مبرا دونسته از اتهامات فدرالی که بهش وارد شده. 37 فقره همگی برمیگرده به بحث مدارک محرمانه و فوق محرمانه. میدونیم که بخش از این مدارک راجع به جمهوری اسلامی، راجع به برنامه هسته‌ای ایران بود، بخشی راجع به کره شمالی بود. یکی از ادله‌هایی که آقای ترامپ وارد می‌کرد در تمام این مدت اینه که من اینها رو دیکلاسیفای کردم، یعنی از حالت محرمانه خارج کردم. بیل بار که زمانی دادستان کل ایالات متحده بود در همون دوران آقای ترامپ، در یک گفتگو با CNN میگه که اینطور نیست که شما بعد از اینکه دوران ریاست جمهوریت به اتمام میرسه خودت تصمیم بگیری که یک سری مدارک رو بخوای دیکلاسیفای بکنی. مدارکی که برمیگرده به توان نظامی ایالات متحده، مدارک بسیار مهمی هست. اما اون چیزی که به نظر میرسه استراتژی دفاعی آقای ترامپ باشه، بخشش برمیگرده به اینکه حمله بکنه به سیستم قضایی ایالات متحده و این مسئله رو پیش بکشه که پرداختن به این پرونده بسیار سیاسی بوده. چیزی که ما داریم اینجا بین هواداران آقای ترامپ هم می‌بینیم که قبول ندارن که این سیستم قضایی حقیقتاً بر مبنای اتهامات وارده داره کار میکنه، یعنی بیشتر مسئله رو سیاسی میدونند. میدونیم که به آقای بایدن هم اتهام مشابهی زده شده، اما مقیاس اون اسنادی که آقای بایدن پس نداده به دولت بعد از اینکه در واقع اسنادی که حالا در جاهای مختلف 2 تا منطقه از سوی آقای بایدن پیدا شد فرق میکنه. تعداد بسیار کمتری هست. آقای ترامپ رو میگن که همکاری نکرده، اختلال در کار ماموران دولت هم ایجاد کرده. اینها اتهامات جدی هست. بیل بار هم میگه که مسئله بسیار جدی است. حالا بعد ببینیم که چه اتفاقی میفته. اون چیزی که امروز شاهدش بودیم این که تفهیم اتهام شد، گفت من بیگناهم. حالا برمیگرده به نیوجرسی، قراره که اینجا بره به یک کلاب گلف دیگه‌اش که در نیوجرسی اونجا سخنرانی بکنه. وارد پروسه این میشن
که برای دادگاه قرار یک دادگاهی تشکیل بشه، برای اون یک مقدار موشن یا مسائل حقوقی، کاغذبازی حقوقی انجام بدن. هنوز نمیدونیم تاریخ دادگاه کی خواهد بود، چند ماه دیگه به طول خواهد انجامید. بحث دادگاه ایالتی نیویورک هم مطرحه و شاید فردا ما یک بار دیگه هم مجبور باشیم یک دادگاه دیگه آقای ترامپ رو پوشش بدیم. اون دادگاه دیگه در ایالت جورجیا است که خودت میدونی در زمان انتخابات 2020 آقای ترامپ از جورجیا خواست که در انتخابات دخالت بکنه. از فرماندار گفت برو چند تا رأی برای من پیدا کن و احتمال میره برای اون هم یک دادگاه دیگه بخواد براش تشکیل بشه. به نظر میاد که یکی از اتفاقا موضوعاتی که باعث شده تا دیشب دقیقه 90 هم تیم حقوقی آقای ترامپ به دنبال یک وکیل دیگه باشه، همین طبقه بندی بودن این اسناد هست و اینطور نیست که هر وکیلی بتونه دسترسی داشته باشه. وکیل متخصص می‌خوایم برای اسپیناژ اکت یا همون قانون مربوط به جاسوسی و اون وکیل باید دسترسی هم داشته باشه، یعنی حق دسترسی رو داشته باشه به این اسناد. هفته پیش فکر می‌کنم دو تا از وکلاش آقای تراستی تصدیق می‌کنم و کاولی، این دو تا از وکلای برجسته آقای ترامپ بودن که استعفا دادن و اونم خب شک و شبهه‌های بسیاری رو مطرح کرد. ولی بحث اینه که بسیاری از این اسناد حتی همون زمان که پیدا شدن، بحث این بود که یکی بره ببینه اصلا این اسناد چه هست. برای مطالعه اسناد محرمانه یا فوق محرمانه شما یک کلیرنسی می‌خوای، سوء سابقه‌ای باید داشته باشی که بسیار سوء سابقه نداشته باشی، باید یک سابقه پاکی داشته باشی و بسیار از مجاری سفت و سختی رد میشه این کلیرنس که خب بسیار این رو نداره تا ببینن اصلا چه نوشته شده. یعنی یک شخص بسیار امین باید این مدارک طبقه بندی شده دولت آمریکا رو مطالعه میکرد و متوجه میشد که دولت ترامپ چه چیزی رو نگه داشته و پس نداده. اما به هر حال در مجموع آقای ترامپ هیچ وقت در زمینه پیدا کردن وکیل به نظر میرسه که مشکل حادی نداشته. یعنی در نهایت تونسته کار خودش رو با وکلایی که داره راه بندازه، آقای کایز و آقای بلانچ هم به نظر میرسه که در این رابطه بسیار افراد توانایی هستند. ولی خب باید افکار عمومی آمریکا، چون که بحث بایدن هم مطرحه، این دو پرونده رو در قیاس با هم مقایسه میکنه و اون چیزی که الان بسیار محل بحثه اینه که ما مدام داریم میگیم یک اتفاق تاریخی افتاده در تاریخ 247 ساله ایالات متحده. این اولین باره که یک رئیس جمهور، حالا چه سابق چه فعلی، داره اتهامات فدرال بهش وارد میشه. اما سوال شاید میتونه این هم باشه که آیا سیستم قضایی ایالات متحده توان پیشبرد این اتفاق تاریخی رو داره یا نه و چقدر جربوزه یا توانایی قضایی این وجود داره که این پرونده که آغاز کرده رو بخواد تا انتها پیش ببره. جالبه به دستگاه قضایی اشاره کردی. اگر این کسانی که اینجا حضور دارن موافقان مخالفان آقای ترامپ رو بخوایم مشتی نمونه خروار در نظر بگیریم، به نظر میاد که تعداد قابل توجهی نیستند کسانی که معتقدن که این پرونده فقط یک پرونده حقوقیه. چه طرفدار تبعات سیاسی بسیار بزرگتر از تبعات حقوقیشه. دقیقاً همینطوره. تبعات سیاسی اگر نگاه بیاندازیم به اتفاقاتی که در ماه آوریل 2 ماه پیش در دادگاه منهتن افتاد، وقتی که با آقای ترامپ اتهامات ایالتی زدن مبنی بر پرداخت حق و سکوت در 2016 در دوران کمپین انتخاباتیش، محبوبیت آقای ترامپ افزایش پیدا کرد. یعنی یک بهره‌وری سیاسی انجام داده. همون زمان هنوز اعلام بیگناهی نکرده بود که وبسایتشون طرح تیشرت هایی رو داشت تبلیغ میکرد که روشون یه طرحی بود، عکس آقای ترامپ، این ماک شات، این عکسی که از متهمان میندازن و زیرش نات گیلتی، بیگناه رو نمیدن. اینجا الان نگاه کنی بسیاری اون تیشرت رو تنشون کردن. بسیار در بین این جمعیت، امروز تا حدود داشتم راه میرفتم، بسیار جمعیت با نژاد اسپانیایی اینجا زیاده. میامی بیش از 70% جمعیتش اسپانیایی هست و بسیاری از افراد حتی انگلیسی صحبت نمی‌کردن. یعنی وارد بحثا که میشدم من متوجه نمی‌شدم چی دارن میگن، ولی بحثشون این بود که ما ترامپ رو می‌خوایم چون وضعیت زندگی ما از 2016 تا 2020 بهتر شد. یک خانم معلم بود که میگفت در دوران اوباما حقوق من رو در سال
سال شاید مثلا $2,000 افزایش میدادن، اما وقتی ترامپ آمد به من یک افزایش حقوق $10,000 دادن و این مسئله رو مطرح میکردن. یا من ازشون میپرسیدم که خب بحث مرزها چی، بحث مخالفتش با مهاجرت چی، شما خودتون مهاجر هستید؟ و میگفتن نه، اونها همون بهتر که بمونن در کشورهای خودشون، چون میان اینجا افسرده میشن، میرن سمت مواد مخدر. خیلی بحثای معلوم بود که بیشتر بحث استدلال‌های ارادتی یک علاقه به یک فرد تا اینکه بخواد خیلی بحث حالا نگاه بکنن به سیستم قضایی، ادله چه هست، اتهامات چه هست، چگونه داره دفاع میکنه، یا اینکه چگونه قرار سیستم قضایی اثبات بکنه اتهامات رو. بیشتر اون ارادتیه که خب اینجا حداقل در این حالا مش نمونه خربار از حامیان آقای ترامپ داریم میبینیم که هر چه اتفاق بخواد بیفته، که سالها و بارها ما دیدیم آقای ترامپ چقدر بهش اتهامات وارد شده، محبوبیتش بین این هواداران کمتر نشده و نمیشه ظاهرا. ممنونم از تو سمیرا قرای همکارم اینجا روبروی دادگاه فدرال میامی در ایالت فلوریدا در روزی تاریخی برای بسیاری از آمریکایی‌ها. تصاویر زنده هم داریم از مرکز شهر میامی، همینجا جلوی دادگاه فدرال این شهر که پشت سر ما هست. تصاویر زنده رو دارید می‌بینید. همونطور که سمیرا هم اشاره کرد الان دیگه تقریبا یک ساعتی هستش که آقای ترامپ وارد این ساختمان شد. طبیعتاً به خاطر پیشینه آقای ترامپ حضور او مثل یک متهم معمولی نبود. با کاروانی از خودروهای سیاه وارد ساختمان دادگاه فدرال شد. روند بررسی پرونده او هم نسبتاً سریع انجام شد. طبیعتاً بخشش به خاطر اینکه رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکاست. معمولاً در پرونده‌های این چنینی سفر متهم رو هم محدود میکنه دادگاه. مشخص نیستش که چقدر آزادی عمل به آقای ترامپ در مورد سفر دادن، آیا به خارج از ایالات متحده میتونه بره یا نه، ولی طبیعی هستش که به خاطر فصل کارزارهای انتخاباتی او باید به تمام 50 ایالت آمریکا و طبیعتاً واشنگتن دی سی هم بتونه سفر بکنه. احتمالاً وکلای او چنین درخواستی خواهند کرد و بعید میدونم که قاضی پرونده هم باش مخالفت بکنه. بیننده پوشش ویژه ما هستید از دادگاه فدرال دونالد ترامپ رئیس جمهوری سابق آمریکا. طرفداران آقای ترامپ در میامی نزدیک دادگاه همینجا جمع شدن و هر لحظه هم به تعدادشون اضافه میشه. مقامات محلی گفتن آماده ان که اگر حامیان آقای ترامپ جاده ها رو مسدود کنن وارد عمل بشن. یکی از طرفداران ترامپ میگه آمریکا در یک دوره دیکتاتوری به سر میبره. من به رئیس جمهور ترامپ میگم که میلیون ها نفر از ما اینجا هستیم. فقط صبر کن. ما میایم میامی تا ازت حمایت کنیم. این واقعا در مورد آینده بچه هاست. ما حالا یک جمهوری موذی هستیم، یک دیکتاتوری. من واقعا این کار رو برای بچه ها انجام میدم. ما اینجا هستیم تا از ترامپ حمایت کنیم. کل این ماجرای مسخره بازی حتی با عقل جور در نمیاد. این فقط دو راه متفاوت سیستم قضاییه که اینجا خیلی فاصله. این مسئله تا خنده‌دار هم نیست. ریک اسکات در حمایت از آقای ترامپ با انتقاد به وزارت دادگستری به خبرنگاران اینجا در بیرون دادگاه گفته با این کیفرخواست بی سابقه دولت بایدن در مسیر استبداد به گفته او قرار گرفته. با این کیفرخواست بی سابقه دولت بایدن در مسیر استبداد قرار گرفته. بایدن به تنهایی داره حاکمیت قانون رو تضعیف میکنه و اعتماد عمومی به سیستم قضایی آمریکا رو از بین میبره. این اتفاقیه که الان در حال رخ دادنه. وقتی من با مردم صحبت میکنم اونا نگران این هستن که آیا میتونن هنوز به نظام قضایی اعتماد کنن یا نه. مینه ده بزرگی کارشناس امور آمریکا و روزنامه‌نگار اینجا روبروی دادگاه فدرال با ماست. خانم ده بزرگی، روزی تاریخی است برای خیلی از آمریکایی‌ها و اولین باری هستش که یک رئیس جمهوری آمریکا با اتهامات فدرال روبرو هست. ولی چیزی که اینجا به نظر نمیاد کسی در موردش حرف بزنه جنبه‌های حقوقیشه. بسیار سیاسی هست و فارغ از اینکه وزارت دادگستری چه بگه، طرفداران آقای ترامپ راضی نخواهند شد و معتقدند که این یک هدف سیاسی داشته که او رو متهم کرد. که این قانونی که فعلا آقای ترامپ داره کیفرخواست میشه تحتش، یک قانون بسیار سفت و سخت هست. اسپیوناژ اکت قانونیه که در زمان جنگ جهانی اول تصویب شده که جلوگیری کنه از افشا شدن اسناد محرمانه‌ای که مربوط به امنیت ملی و اهداف نظامی آمریکاست که بعداً بتونه که توسط دشمنان آمریکا افشا بشه. در حال حاضر تمامی طرفداران آقای ترامپ در این عقیده هستن که
اصلا اینکه اومدن آقای ترامپ رو بهش کیفرخواست دادن و به دادگاه کشوندن قضیه کاملا سیاسی بوده. ایشون بیگناه هستند و به موارد دیگری هم اشاره میکنن. مثلا آقای بایدن هم یک سری اسناد محرمانه داره، چرا دادگستری نمیاد آقای بایدن رو به دادگاه بکشونه، در صورتی که الان دادگستری داره آقای بایدن رو هم زیر ذره‌بین قرار میده. یعنی این ولی به عنوان رئیس جمهور مستقر فعلا که نمیتونن به صورت فدرال رو متهم بکنن تا زمانی که رئیس جمهور مستقره. بله، این کیس فعلی بیشتر مربوط به مدارکی که آقای ترامپ بعد از ریاست جمهوریش در منزلش نگه داشته بدون اینکه به ادارات مربوطه اطلاع بده که این اسناد رو داشته. در گذشته هم رئیس جمهورهای قبلی این مشکلات رو داشتن، ولی طبق قوانین اسپیوناژ اکت و سایر قوانین کیفری آمریکا آقای ترامپ باید یک سری مواردی رو طی کردن که بتونن دسترسی به این اسناد داشته باشن و ایشون این کارو نکردن. یه مورد دیگه هم که وجود داره این که آقای ترامپ این اسناد رو به افرادی نشون دادن که نباید اونها رو میدیدن. پس در اصل این کیفرخواست چند لایه داره، صرفاً وجود اون جعبه ها در زیرزمینیشون نیست، بلکه اینکه ایشون این اسناد رو نشون دادن. ولی باز هم طرفداران آقای ترامپ از این قضیه دلسرد نمیشن و همچنان از ایشون طرفداری خواهند کرد. میشه تصور کرد که در اون هیئت منصفه نهایی هم تعدادی از بود متهم کردن یه نفر، اونم در این اندازه و شکل، یک بحث، محکوم شدن و یک بحث دیگری است. حتی اگر یکی از اعضای هیئت منصفه رأی ندن به محکوم بودن آقای ترامپ، او آزاد خواهد شد. اینطور نیست و اگر از این پرونده هم رهایی پیدا کنه چقدر سرمایه سیاسی او افزوده خواهد شد برش. بله، و یک مسئله دیگه هم وجود داره که دولت باید به دادگاه ارائه بده. استاندارد حقوقی در همچین شرایطی فرای شک هستش و دولت به همه مدارکی که به دادگاه ارائه میده باید فراتر از کوچکترین شکی نشون بده که آقای ترامپ قصد داشته این مدارک رو از دولت پنهان کنه و اثبات کردن این به 12 نفر در هیئت ژوری که هر کدومشون از یک جریان سیاسی اونجا نشستن خیلی سخت خواهد بود. هیئت ژوری که در میامی هم باشه، در فلوریدا به طور کلی، گمان می‌کنم شاید یک مقدار بتونه با آقای ترامپ کمک کنه. اینطور نیست، چون این ایالت درسته که بعضی اوقات دموکرات‌ها رای میده، ولی ایالت به قول آمریکایی‌ها بنفشی از جمهوری خواهان زیادی داره، طرفداران زیادی آقای ترامپ اینجا داره، برخلاف مثلا جای مثل نیویورک. بله، و یکی از مسائلی که در مورد نیویورک مطرح شد این بودش که هیئت ژوری منهتن یک هیئت ژوری بسیار دموکرات هست، ولی در میامی و در یک دادگاه فدرال قضیه با یک دادگاه ایالتی خیلی متفاوت خواهد بود. البته وکلای دو طرف باید سعی کنن که هیئت ژوری رو انتخاب کنن که ممکنه به طرف اونها رای بده و این قضیه بسیار سخت خواهد بود. ولی نهایتاً اگر آقای ترامپ از این قضیه جون سالم در ببره، خیلی واضحه که ایشون میتونه حتی برنده انتخابات بشه و الان هم تبلیغات انتخاباتی هم نشون میده که آقای ترامپ خودش رو در انتخابات نهایی جلوی آقای بایدن میبینه. دیگه الان بحث سر آقای دسنتیس یا رقبای دیگه ایشون نیست، الان بحث ترامپ بر ضد آقای بایدن. چقدر فکر میکنی کل این پرونده، فارغ از اینکه نتیجه نهایی چه باشه، همین روندش به او کمک خواهد کرد یا به ضررش خواهد بود در انتخابات؟ ببینین الان دوباره آقای ترامپ بر سر زبان‌ها افتاده. یک مدت بود که ما ازش چیزی نمیشنیدیم، ولی الان دوباره مرکز توجه قرار گرفته. خودش برایشون یه تبلیغات مجانی، خودشون میگه که there's no such thing as bad press، یعنی هیچ تبلیغات منفی وجود نداره. همینی که مدیا میاد حتی به ایشون حمله میکنه، کمپین کارزار انتخاباتی ایشون میتونه نشون بده که ببینید دارن از این موقعیتشون سوء استفاده میکنن، میخوان ایشون رو تحت تعقیب قرار بدن، میخوان ایشون رو به زندان بکشونن. همه اینها نهایتا به نفع آقای ترامپه و اینکه من مطمئنم که کمپین انتخاباتیشون از این شرط بسیار استفاده خواهد کرد به نفع آقای ترامپ. چقدر فکر میکنی که الان مثلا دیشب میدونیم تا دقیقه 90 دنبال یک وکیل دیگری بودن که هم تخصص داشته باشه در مورد قوانین مربوط به جاسوسی، همون اسپیناژ اکت شما گفتی، و هنوز وکیلی در این مورد متخصص ندارن، وکلای دیگری دارن. چقدر کلا اتفاقات این چنینی و تأخیر افتادن در روند کیفرخواست به نظرتون میتونه بهش کمک بکنه که خودش رو نزدیکتر بکنه به اون مرحله‌های نهایی انتخابات و اگر احیانا رئیس جمهور بشه کلا پرونده خاتمه پیدا کنه؟ بله، هر چقدر این کیس طول بکشه به نفع ایشونه، چون که در طی مدت ایشون میتونه پول بیشتری جمع کنه، طرفدارای بیشتری جمع کنه و بیشتر و بیشتر بتونه دولت رو تحت فشار بذاره که این پرونده رو به سرانجام نرسونه. در نتیجه نهایتا اگر همیشون به انتخابات نهایی برسه، اصلا به ضرر امنیت ملی آمریکا میشه که ایشون رو به زندان ببره. در نتیجه همه این مکس هایی که در جریان
دادگاه ایشون پیش میاد نهایتا باز هم به نفع ایشونه و من مطمئنم که وکلای آقای ترامپ، حالا هر کسی که بیاد و این پرونده رو قبول کنه، با تک تک مدارکی که دولت به دادگاه نشون میده خواهد جنگید و تک تک اون مدارک رو زیر سوال خواهند برد و خود همین قضیه ماه‌ها و ممکنه چند سال طول بکشه و ممکنه ما به انتخابات سال 2024 برسیم و ایشون بشه رئیس جمهور و وقتی ایشون وارد کاخ سفید بشه که دیگه این پرونده کاملا نابود میشه. اگه همه فکر می‌کردن دو انتخابات گذشته خیلی جنجالی و هیجان انگیز بود، به گمانم این یکی احتمالاً دو تای قبلی رو هم رد می‌کنه. ممنونم از شما. تامینه دهبزرگی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی اینجا در فلوریدا با ما. دوباره تصاویر زنده رو ببینیم از نزدیکی جایی که ما هستیم در دادگاه فدرال میامی اینجا در ایالت فلوریدا. همونطور که بهتون گفتم آقای ترامپ حدود یک ساعت پیش وارد دادگاه شد. الان گمان می‌کنم در طبقه 13 بعد باشه، بزرگترین اتاق دادگاهی که این دادگاه فدرال پشت سر ما داره و آقای ترامپ رو در مورد حقوقش آگاه خواهند کرد. همونطور که پیشتر هم بهتون گفتم جمعیت قابل توجهی از طرفداران آقای ترامپ اینجا هست. احتمالاً متوجه شدید کیفیت ارتباطی ما هم چندان شاید عالی نباشه. یکی از دلایلش هم طبیعتاً ازدحامی هستش که اینجا هست و تعداد بیشمار رسانه‌هایی که اینجا حضور دارن. تا چشم من کار میکنه شبکه‌های تلویزیونی اینجا دارن برنامه‌های زنده پخش میکنن، گزارش‌های ویژه میدن و طبیعتاً بخش قابل توجه از اونها هم دارن از اینترنت استفاده میکنن. برای همین هستش که احتمالاً کیفیت تصویر ما آنطور که باید و شاید به دست شما نمیرسه. پیشتر با آدولفو فرانکو استراتژیست جمهوری‌خواه هم گفتگوی داشتم و از او درباره تأثیر مجرم شناخته شدن احتمالی آقای ترامپ بر آمریکا، حزب جمهوری‌خواه و شخص او پرسیدم. خب این سوال خیلی خوبیه. این قضیه بی سابقه است. اجازه بدید اول اثر این محکومیت رو بررسی کنیم. اثر این محکومیت روی کشور رو، چون روی 330 میلیون نفر تأثیر خواهد گذاشت. این یک رویداد وحشتناک برای ایالات متحده خواهد بود، چون برای اولین بار در تاریخ آمریکاست که بین یک رئیس جمهور فعلی و مخالف سیاسیش که نامزد اصلی حزب مخالف در انتخابات دور بعدی هست، چنین اختلافی وجود داره. ترامپ نامزد اصلی برای ریاست جمهوری ایالات متحده برای حزب جمهوری خواهه. اگر اون محکوم بشه یعنی حزب در قدرت داره تلاش میکنه نامزد اصلی حزب مخالف و رهبر اپوزیسیون رو اینطوری محکوم بکنه. البته این چیزیه که ما در بعضی از قسمت‌های دیگه دنیا هم میبینیم، ولی ما هرگز تصور نمی‌کردیم چنین چیزی رو در ایالات متحده ببینیم. این یک نقطه سیاه وحشتناک برای دموکراسی در آمریکاست. اگر شما به عنوان یک شهروند عادی محکوم بشید میتونید سالهای زیادی رو در زندان بگذرونید، ولی این حکم برای رئیس جمهور ترامپ هست. این برای کشور و حرکت رو به جلوی ایالات متحده است. کشور در حال حاضر به شدت دو قطبی شده. من فکر میکنم بافت جامعه ما خیلی سریع شروع به از هم پاشیدن میکنه. از نظر حزب جمهوری خواه اگر این اتفاق بیفته، او تبدیل به یک زندانی سیاسی میشه. قطعاً جمهوری‌خواها رو به طور کلی جسور میکنه، زیرا معتقدم اکثریت قاطع جمهوری‌خواها مهم نیست که چه اتفاقی بیفته. به این باور ادامه خواهند داد که رئیس جمهور ترامپ بیگناهه. این همون چیزیه که ما رو از گذشته متمایز میکنه. فقط به دلیل تصور اخیر جمهوری‌خواها درباره اینکه یک سیستم قضایی دولایه در آمریکای امروزی وجود داره که 50 سال پیش چنین تصوری وجود نداشت. به همین دلیل مهم نیست که چه اتفاقی برای رئیس جمهور ترامپ میفته. جمهوری‌خواها اعتقاد خودشون رو به سیستم از دست خواهند داد و این تنها تأییدی بر این تصور خواهد بود و تنها منجر به تفرقه بیشتر میشه و حزب جمهوری‌خواه جسارت بیشتری برای پس گرفتن قدرت خواهد داشت. فرانکو بود استراتژیست جمهوری‌خواه که کمی پیشتر باهاش صحبت کردم. گرمای بی سابقه اینجا در میامی هم هست، چیزی نزدیک 35-36 درجه سانتیگراد. برای همین من کتم رو هم درآوردم که بتونم راحت‌تر اینجا باشم. آرش غفوری تحلیلگر سیاسی اینجا همراه ماست. آقای غفوری، میدونم شاید کلیشه شده، همه میگن روزی تاریخی است، بی سابقه است، تا به حال رئیس جمهوری آمریکا نداشتیم که اتهامات فدرال این چنینی داشته باشه. ولی از همون بخش اول تاریخی شروع بکنیم، چه تأثیر تاریخی میتونه بر آمریکا بذاره فارغ از اینکه نتیجه دادگاه چه بشه؟ ببین، ما یه مدل نیکسون داشتیم. آقای آلن درشویتز، یه استاد خیلی معروف دانشگاه هاروارد و جزء تیم حقوقی استیضاح اول آقای ترامپ هم بود. دیروز ایشون یه مقاله داشته با وال ژورنال و توضیح میده، میگه که چقدر این کیس قانع کننده است، چقدر این کیس رو آقای قاضی اسمیت خوب نوشته. این روایتی که از این کیس تو این 45-6 صفحه‌ای که ارائه داده برای کسی که میخونه این رو، دادستان اسمیت، بله چقدر خوب ارائه داده
و چقدر اون روایت رو باورپذیر کرده با شواهدی که داره، مثل اون صوت آقای ترامپ، حرفایی که میزنه، اونجایی که در کشور A میگه که خب کشورش هم ایرانه و مثالای از این قبیل. اما میگه با تمام اینایی که اینقدر قانع کننده است، آیا میتونه برای کاندیدای پیشتاز انتخابات ریاست جمهوری رو برداره از پوزیشنش و از موقعیتش بندازه تو زندان یا حتی محکومش کنه اون جوری که مثلا سال نیکسون، بعد مقایسهش میکنه با نیکسون سال 1973 که اتفاق غیر حزبی بود، یعنی هم جمهوری خواهان هم دموکرات‌ها باور کرده بودن که آقای نیکسون گناهکار هست و البته آقای نیکسون به مرحله نرسید برای اینکه استعفا داد و بعدش هم عفو گرفت. ولی از این منظر یه نوع مقایسه با اون موقع، ولی اون استیضاح بود، این پرونده کیفریه، میتونست بره دیگه، یعنی میتونست بره، اما چون استعفا کرد، یعنی کشید کنار، بعدش هم آقای فورد عفوش کرد، به این مراحل نرسید. یعنی اونم اگه این اتفاق نمیافتاد به همین مراحل میرسید و کارش هم زندان بود. مقایسه میکنه، میگه اون موقع، من حرفم نکته چیز دیگه، اون موقع اون روایت غیر حزبی که توی آمریکا وجود داشت، دو طرف راجع به موضوع متفق بودن، رو الان ما نداریم و این تفاوتیه که نشون میده شما هیچ مدل به قول معروف تاریخی واسش نداریم، به خاطر این تاریخیه. یعنی ما اصلا هیچ اتفاقی نداریم. ما میگم ما قبلا داشتیم که رئیس جمهور به خاطر تیکت، به خاطر جریمه از سواری اضافه نادرست توی واشنگتن دی سی تیکت گرفته و محکوم شده، اما اینکه رئیس جمهور استیضاح شد، استیضاح به پای استیضاح رفته و برکنار شده. اما این اتفاق که حتی شما باورم بکنید، شما مثلا جمهوری خواه باشین، جمهوری خواهان میانه رو هم باشین، در کنگره آمریکا 2 سال دیگه تو انتخابات میخواین شرکت کنید توی منطقه‌تون و منطقه‌تون همه طرفدار ترامپن، شما چطور میتونید خودتون رو، یعنی خودتون از ترامپ ببرین؟ نمیتونین، منطقه نمیتونین. این اتفاق از این لحاظ واقعا تاریخیه، برای اینکه هر اتفاقی بیفته، هر چیزی که بشه، آقای ترامپ محبوبیتش قبل از دادگاه اول و بعد از دادگاه اول توی حزب جمهوری خواه بالای 72-73% بود، 12% باش مخالف بودن، 10% هم نظر خاصی نداشتن. هیچ تغییری نکرده توی این فاصله، یعنی توی این 2-3 ماه بعد از دادگاه اول هیچ تغییری نکرد. محبوبیت آقای ترامپ، ببخشید، این رقابتی که بین کاندیدای جمهوری خواه تو انتخابات ریاست جمهوری برای آقای ترامپ هنوز از آقای دو سانتیس جلوی سی بی اس نظرسنجی داشت، بالای 60% رسیده بود، در بین نظرسنجی دیگه هم بریم تو 48% هم هست، ولی هیچ تغییر معنیداری حداقل تا الان داریم نمی‌بینیم. تاریخی بودنش از این منظره که یک نفر رو شما چقدر میتونید کیس‌های دادگاهی قانع کننده داشته باشین و نتونید محکومش کنید. ببخشید حرفتم قطع کردم. دیدی یه جمعیتی پشت سر ما شروع کردن دویدن به سمت در ورودی، فکر کنم تصاویر زنده به نظر جلسه استماع تمام شده و دونالد جی ترامپ رئیس جمهوری سابق ایالات متحده آمریکا داره آرام آرام آماده میشه تا از این ساختمان پشت سر ما خارج بشه. تقریبا 1 ساعت، شاید 1 ساعت و ربع طول کشید کل روند. برای متهمان دیگه معمولا اینقدر کوتاه نیست. اگر اومده باشه بیرون دیگه، من نمیدونم الان اومده بیرون، ظاهرا اومده بیرون، رویترز میگه اومده بیرون، همکاران هم دارن اشاره میکنن تصاویر زنده احتمالاً از این هلیکوپتری که بالا سر ما هست داریم که ظاهرا داره میاد. شما میگه متهمان دیگه هر کسی غیر از آقای ترامپ بود الان تو زندان بود، اصلا عکس گرفته بودنش، برده بودنش، دستگیرش هم کرده بودن. بعد دیگه خب رئیس جمهور اینقدر محبوبه، میگم کاندیدای پیشتاز آقای ترامپ، اگه فرض کنید آقای ترامپ، این میگم قاضی کنن هم که انتخاب شده که قاضیه که خود آقای ترامپ هم انتخابش کرده تو این پروسه، با هم اتفاقا صحبت کردیم صبح امروز، و ایشون میتونه پروسه دادگاه رو طولانی بکنه. یعنی منطقاً این امکان برای ایشون وجود داره، هرچند که آقای اسمیت گفته که می‌خوایم اسپیدی باشه، یعنی تون سریع انجام بشه، اما پروسیجرایی وجود داره که قاضی میتونه این رو طولانی‌تر بکنه. فرض کن که مثلا آقای ترامپ انتخابات رو توی مقدماتی برنده بشه، توی بشه رئیس جمهور، دادستانی میتونه انتخاب کنه، دادستانی کلی میتونه انتخاب کنه، اصلا کیسو برداره، اصلا کیسو به هر بهونه‌ای، به هر طریقی این کیسو برداره علیه آقای ترامپ، و یا در نهایی ترین حالت خود آقای ترامپ رئیس جمهور به خودش عفو بده. البته این بحث قانونی داره که میتونه رئیس جمهور این کارو بکنه نه، ولی میگم زندان نمیره، اگرم رئیس جمهور بشه خودش عفو میکنه. یعنی اتفاقی که میفته، چیزی که میتونم برای تقریبا مطمئن باشم که زندان برای آقای ترامپ وجود نخواهد داشت. به خانم کنن اشاره کردی، قاضی اصلی پرونده. البته میدونم که استماع امروز توسط یک قاضی دیگری به اسم آقای گودمن انجام شده. چیز زیادی که ما دائم میشنویم از طرفداران آقای ترامپ این هست و شواهدش هم تا حدودی وجود داره، اینه که میگن که خیلی خوب آقای ترامپ اسناد محرمانه رو به خانه برده، قبول، ولی نگاه کنید معاون او مایک پنس هم چنین کرده. رئیس جمهوری فعلی ایالات متحده آمریکا جو بایدن نه فقط در دوران ریاست جمهوریش، موقعی که معاون رئیس جمهور بود و حتی قبلتر از اون موقعی که سناتور بود، اسناد مشابه برده.
و اتفاقا شاید حتی بدتر از آقای ترامپ نگهداری کرده. بعضیش کنار خودروش کوربتش بوده، بعضیش در منطقه چایناتان واشنگتن دی سی بوده. چطور هستش که همه این افراد و حتی برمیگردم به اوباما و بوش، همه این افراد با پیگرد کیفری فدرال روبرو نمیشن، اما رئیس جمهوری ترامپ روبرو میشه؟ چرا این اتفاق میفته؟ یه متنی از تکست مسیج های متن‌های تلفنی آقای ترامپ هست تو این 46 صفحه، اون جایی که میگه که حالا میتونیم اصلا این رو نگیم که بگیم اینا رو نداریم، میتونیم قایم با کلاش داره صحبت میکنه، میتونیم قایمشون کنیم، اصلا چی میشه اصلا جوابشون رو ندیم. جوابایی که داره میده با تیم حقوقیش داره صحبت میکنه، وقتی ازش میخوان این مدارک پس بده. تفاوت آقای پنس، آقای پرزیدنت فعلی اینه که اونها وقتی اینو گفتن تمام مدارک پس فرستادن. آقای ترامپ حدود تقریبا از اواسط سال 2021 این داستان مطرح میشه، یعنی تا حتی 6 ماه پیش اگه این مدارک رو پس فرستاده بود اصلا هیچ اتفاقی واسش نمیافتاد. بحث آقای ترامپ اینه که این مدارک رو ایشون به هر دلیلی پس نفرستاده. حالا ببینید الان چند سال از جمهوری آقای اوباما گذشته، اگر آقای اوباما هنوز در شیکاگو همچین مدارکی رو داره، چرا آقای ترامپ بعد از 2 سال نباید داشته باشه؟ بحث اینه که وقتی به طرف آقای اوباما یا هر رئیس جمهور دیگه ای میگن این مدارک رو بده یا اگه چک کردیم دیدیم که شما مدارک رو داری نداده بودی قبلا، اون میگه اوکی بیاین خونه من رو بگردین مدارک پس بگیرین، هر کاری دوست دارین باش بکنین. آقای ترامپ آمدانه به هر دلیل، واقعا من دلیلش رو نمیدونم، بازم یه مقاله توی پالیتیکا وجود داشت امروز میگفت که آقای ترامپ مثل اون بچهای تو مدرسه هستن که به هر دلیل میخواد لش کنه و به هر دلیل نمیخواد یه کاری رو بکنه که خلاف نرم واقعیه. و این اون موقع اونا تینیجرن، یعنی بچه دبیرستانی و دانش کالجن، ولی آقای ترامپ همونه ولی 50 سال سنش بیشتره. حالا به هر دلیل من نمیدونم، ولی منطقشون رو میشه دست کم درک کرد. بازم برمیگردم به همون داستان آقای اوباما. بسیار خب، اگر به آقای ترامپ 2 سال بعد از اینکه از کاخ سفید خارج شده آرشیو ملی میگه که مدارک رو پس بفرست، ممکن آقای ترامپ طرفدارانش بگن آخه چطوری هستش که اوباما رفته، ترامپ آمده، بایدن هم اومده و نگفتم. مشکل همینه، به آقای اوباما اصلا نگفتم مدارک رو پس. حالا من اوباما رو به آقای مایک پنس گفتن، به آقای جو بایدن که رئیس جمهور الان که توی دلور استیت خودش همون که تو بغل ماشین خودش هم گفتن پس بده، اونا دادن پس دادن. آقای مایک پنس که خب رئیس جمهور جمهوری خواه، ازش خواستن که پس بده. این توی این 46 صفحه که شما میخونی، خب یه سری مدارک از مدارک هسته‌ای آمریکا مثلا تو همین میکنه با این افرادی که قرار نیست این مدارکشون قرار بگیره، در مورد اینکه یک حمله ما می‌خواستیم بکنیم، خودش رو بیگناه جلوه بده در مورد حمله‌ای که گفته میشه به کشور A قرار انجام بشه و ارتش موافق بوده یا مخالف بوده، می‌خواست بگه من مخالفم. کشور A که اون کشورم کشور ایرانه، میگه همچین برنامه‌ای وجود داشته، یا یه چیزایی رو نشون میده، یه برنامه‌ای رو نشون میده از یه صفحه‌ای از همین مدارک محرمانه به گروه دیگه، به سری ژورنالیست نشون میده. این کاری که نباید می‌کرده. حداقل تو موردهای دیگه ما همچین چیزایی رو وجود نداره که اتفاق افتاده باشه. میگم مهمترین تفاوت پنس، اتفاقا کریس صحبت می‌کرد دیگه، فکر کنم تو CNN، مهمترین تفاوتی که پنس و بایدن با آقای ترامپ دارن اینه که به پنس و بایدن گفتن مدارک پس بدین، آقای ترامپ هم همینو بهش گفتن، آقای ترامپ پس نداد، اونا پس دادن. ممنونم از تو آرش غفوری، تحلیلگر مسائل سیاسی اینجا در استودیو روبروی دادگاه فدرال با ما. اینقدر گرمه که دیگه مغزم هم داره از کار میفته. دوباره تصاویر زنده داریم از بیرون همین دادگاه فدرال اینجا در میامی در ایالت فلوریدا. همین پیشتر آقای ترامپ با کاروانی از خودروها از این ساختمان فدرال خارج شد. آقای ترامپ تفهیم اتهام اولیه شد. مشخص نیستش که چقدر ممکنه این پرونده به طول بیانجامه. میدونید که همزمان هست با کارزارهای تبلیغاتی آقای ترامپ برای انتخابات ریاست جمهوری. همین فردا او روانه جایی هستش که امیدواره بتونه پول بیشتری جمع بکنه برای تبلیغات انتخابات ریاست جمهوریش. موجی از طرفداران آقای ترامپ اینجا در بیرون ساختمان فدرال از اوایل صبح امروز که ما اومدیم و دوربین هامون رو چیدیم جمع شده بودند. در مواردی داد و فریادهایی هم بین اونها و مخالفان آقای ترامپ در جریان بود. میشه حدس زد پرونده چنینی چقدر میتونه این کشور رو که همین حالا هم بسیار دوپاره است رو با اختلافات بیشتری روبرو بکنه. بیننده 24 ویژه هستید از میامی در فلوریدا، جایی که دادگاه فدرال رئیس جمهوری سابق ایالات متحده دونالد جی ترامپ در جریان هست. مخالفین آقای ترامپ هم در تجمع امروز پرشمار بودند. یکی از اونها گفته ترامپ در این پرونده یک مجرم شناخته میشه و باید جلوی به گفته او دیوانگی هاش رو گرفت. دیگه بسه، او باید هزینه بدن.
او مجرم خواهد بود، اما با همون وضعیت هم فرار میکنه. اون مجرمه ولی زندانیش نمیکنن. بیایید به یاد بیاریم که اون چی گفت. من میتونم به سمت یک زن در خیابان پنجم شلیک کنم و فرار کنم. اون فرار کرده. دیگه بسه. چقدر میتونه ازش فرار کنه؟ او باید متوقف بشه. ما باید دیوانگیش و گروهش رو متوقف کنیم، زیرا اون گروه دیگه تقریبا یک انقلاب را آغاز کرد و اگر کار رو به او بسپارید او یک انقلاب را شروع میکنه. او سربازانش را خارج کرد. خدا را شکر که اول جولای نیست که همه در فلوریدا بتونن مسلح باشن، چون در آن صورت میترسیدم که این پلاکارد را نگه. جان کربی سخنگوی شورای امنیت ملی کاخ سفید هم با وجود اینکه گفته نمیتونه درباره اتهامات امنیتی علیه دونالد ترامپ اظهار نظر کنه، ولی گفته دفتر اطلاعات ملی آمریکا و وزارت دادگستری به دقت در حال ارزیابی مسائل این پرونده هستند. سوال شما رو به دفتر اطلاعات ملی ارجاع میدم. اونا در حال همکاری با وزارت دادگستری هستند. اونا گفتن قصد دارن تاثیر این موضوع بر امنیت ملی رو بررسی کنند. بدیهیه که ما مسئولیت‌های خودمون رو برای حفاظت از اطلاعات طبقه بندی شده و حفاظت از اسرار کشور بسیار جدی می‌گیریم و اون چه ما روی اون متمرکز هستیم دقیقاً حفاظت از اسرار کشوره، حفاظت از توانایی ما برای جمع‌آوری اطلاعات و تجزیه و تحلیل اون و استفاده از اون برای کمک به دفاع بهتر از کشور. این چیزیه که ما روی اون متمرکز هستیم. آرش آرامش شوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای آرامش، در همین برنامه قبلی 24 که حضور داشتید ازتون گفتم بین 1 تا 10 که 10 بدترین باشه وضعیت این پرونده به نظر شما چه است و گفتید 15، یعنی وضع بسیار بد است برای آقای ترامپ. ممکنه خود پرونده وضع خیلی جالبی نداشته باشه، اما فراموش نکنید بالاخره در مرحله نهایی این هیئت منصفند که رأی خواهند داد آیا مجرم هست یا نه. و در جایی مثل فلوریدا، در کشوری مثل آمریکا که هیچ کس بی‌نظر نیست در مورد آقای ترامپ، چقدر فکر می‌کنید که این احتمال به طور جد وجود داره که حداقل یکی از این اعضای هیئت منصفه آنقدر طرفدار آقای ترامپ باشه که فارغ از مدارکی که جلوش گذاشتن او رو بیگناه اعلام کنه؟ اول من اینجا شروع کنم که 37 فقره ایشون یا متهم یا متهم مشترکه. فقط دادستانی نیاز به ثابت کردن یکی از اینها داره که یا 10 سال یا 20 سال یا مخلوطی از اینها ایشون محکوم بشه. اون چیزی که خیلی مهمه اینجا فقط فقره‌های سرقت و افشای مدارک محرمانه نیست. obstruction of justice یعنی مانعیت برای اجرای عدالت، اونا 20 سال داره. اما اگر بگیریم، شما میدونید در دادگاه کیفری جداگام جنایی نیست، جزاییه یا کیفریه. در محکمه کیفری شما باید یا به صورت متفق القول هر 12 نفر محکوم اعلام کنن یا متفق القول هر 12 نفر تبرئه بکنن. ولی اما اگر یک نفر حتی این وسط دودل بود و نتوانست تصمیم بگیره بهش میگن هانگ جوری، یعنی یک هیئت منصفه غیر قابل تصمیم گرفتن و اون میره دوباره به دادگاه بعدی که به احتمال زیادم دادگاهیش نخواهند کرد. اما عرض کنم آیین‌نامه شماره 50 FRCP یعنی قانون آیین‌رسی کیفری در ایالات متحده میگه judgment as a matter of law، یعنی اگر آمدیم، شما میدونید در ایالات متحده هیئت منصفه فکت ها و حقایق رو کاشف الحقایق، قاضی کاشف الحق و کاشف القانون. یعنی چه؟ یعنی سر موقعی که شما مشکل قانون و تفسیر قانون هست اونجا کار قاضی است، ولی آنجایی که باید بفهمند که آیا کشف کنن که کسی حقیقت رو گفت یا نه کار هیئت منصفه است. اما این تبصره 50 چه میگه؟ میگه اگر هیئت منصفه آمد بر اساس شواهد و مدارکی چنین شفاف و کاملا واضح باز هم خلاف آنچه که قانون میگفت رأی صادر میکرد، چه دادگاه بدوی چه دادگاه استیناف میتونه قضاوت as a matter of law، قضاوت به حکم قانون صادر کنه و ایشون رو دوباره به تبعات کارهای خودش بپردازه. به خاطر اینجا مهمه نه هم آشنایی با قانون هم تجربه قانونی. اینکه درسته که ایشون بالاخره الان پیشتاز رقابت‌های انتخاباتی است در حزب جمهوری‌خواه و درسته که عده زیادی ممکنه فکر کنن اینها بحث سیاسی هست نیست و هم ماهیت قانونی و هم ماهیت سیاسی این فقره‌های اتهام. شما ببینید کسایی الان دارن صحبت میکنن، آقای جان بولتون وکیل
آقای کریستی دادستان ایالت نیوجرسی بوده، فرماندار ایالت نیوجرسی بوده، دادستان فدرال بوده، آقای بوش ایشون رو منصوب کرد. حقوقدان مسئول نقل و انتقال دفتر ریاست جمهوری بوده آقای ترامپ. و اینکه به ندرت کسی خوش شهرت پیدا نمی‌کنید که بیان وکالت آقای ترامپ رو به عهده بگیرن به 3 دلیل. دلیل اول، پرونده بسیار واضحه، یعنی این رو شما می‌بینید خیلی‌ها میگن حالا چرا دنبال هیلاری نرفتن، چرا دنبال فلان ایکس و ایگرگ نرفتن، که اون رو هم میشه بحث کرد چقدر ماهیت این اتهامات فرق میکنه با کاری که آقای بایدن یا اوباما یا نمیدونم آقای مایک پنس و غیر از ذالک کردن. نکته دوم، آقای ترامپ حرف وکیل گوش نمیکنه. شما موقعی که در یک جنگ و جدال حقوقی هستید باید به حرف وکلای خودتون گوش بکنید. خیلی موقع ایشون گفتم، من فکر به شما هم داشتم صحبت میکردم، 76 سالشه، زیر 5 ماه این پرونده به دادگاه خواهد رفت. اینا چیزایی نیست که بخواد خانم کنن عوض بکنه. ما آیین دادرسی خیلی مشخص داریم، هم در قوانین آیین دادرسی فدرال و هم در قوانین محلی لوکال رولز، یعنی قوانین محلی حوزه استفاضی جنوب فلوریدا. یک پرونده ویژه هست. همین مثلا که تا دیشب تا دیر وقت دنبال وکیل بودن به نتیجه نرسیدن، چقدر به نظرتون میتونه از نظر زمانی دست کم به آقای ترامپ و تیمش کمک بکنه که به دادگاه بگن ببینید ما یک پرونده ویژه داریم، وکیل درست نداریم الان و فرصت بیشتری میخوایم برای رسیدگی؟ اگر حتی کسی که نتواند وکیلی در حوزه استفاضی، این وکیل داره، الان 2 روز پیش رفته وکیل از نیویورک آورده، اما بازم میگم این که آدم تسلط داشته باشه و قانون، جواب این سوالو مطرحه. شما میدونید که در حوزه استحفاظی جنوب فلوریدا میگه یا وکیلی بیار از این حوزه استحفاظی، ولی اگر میتونی نشان بدهی گود کاز، دلیل محکمه پسند، این رو هم نباید بیاری. میگم خانم کنن، به اضافه اینکه الان کیس پرونده دست قاضی مجستریت هست، قاضی در رسیدگی‌های مقدماتی. این که بعضیا فکر کنن آقای ترامپ میتونه این پرونده رو الی ماشاءالله عقب بندازه، اشتباه محضه. این که فکر کنن ایشون میتونه تا زمانی که انتخابات ماشاءالله ولی اینقدر عقب بندازه که بیفته دیگه نزدیکی‌های انتخابات ریاست جمهوری احیانا برنده بشه و بعد دیگه به خاطر رئیس جمهور بودن مسئول بشه از پیگیری کیفری فدرال. هم آیین دادرسی هم آیین دادرسی محلی، ایشون به احتمال بسیار زیاد زیر 5 ماه در محکمه برای برگزاری دادگاه خواهد بود و حکم بدوی بین 5 تا 8 ماه صادر خواهد شد. ایشون اگر ببره 20 ژانویه 2025 رئیس جمهوره. الان ما 13 ژوئیه یا 13 جون سال 2023 هستیم. یعنی یه مقداری باید بالاخره هم ببینید شما موقعی که کار وکالت میکنید باید قانون رو با واقعیت با هم تطابق بدید. بله ایشون ممکنه ببره ولی خودش نمیدونه که بلا ماضی عفو بکنه. ایشون که از زندان که نمیتونه که بیاد خودش رو اگر انتخابات رو ببره عفو بکنه. این هم هنوز دیوان عالی کشور تصمیم در این مورد نگرفته. یعنی چه؟ یعنی ما هیچ وقت نداشتیم رئیس جمهوری که خودش رو عفو بکنه. این هنوز سواله. بله فصل 2 قانون اساسی مملکت اجازه عفو بلا سوال برای رئیس جمهور به هر کسی میده، ولی آیا این رو رئیس جمهور اختیارش رو داره که خودش رو عفو بکنه یا نه؟ همچین پرونده‌ای نداشتیم هیچ و این به دیوان عالی کل کشور خواهد رفت. هرچند که 6 جمهوری خواه و 3 دموکراتن، هرچند که 3 نفر از این اعضای دیوان عالی کشور منسوبین آقای ترامپ هستن، ولی همین دیوان عالی هم نشان داده که قانون مداره و تجربه حقوقی و تسلط بر قانون خیلی مهمتر است از گرایش‌های سیاسی. به خاطر همین میگم این به قول معروف یه مقداری این انرژی و این نشاط و این خیلی استراب سیاسی رو کنار بگذارید. الان اگر آقای ترامپ وکلایش جرأت این داشته باشن بهشون حقیقت رو بگن، باید بگوین که شما کاری که کردید خیلی راحت قابل ثابت شدنه. نه تنها قابل ثابت شدنه، وکلای سابق ایشون استراق سهم کردن از این بشر. یعنی آمدن ایشون ازشون خواسته که بیان قانون رو بشکنن، بیاین. اینا چیزایی نیستش که یک دموکرات جمهوری خواه بگه. دیگه از آقای جان بولتون جمهوری خواه تر و طرفدار حمله نظامی به جمهوری اسلامی و ایران نیست دیگه. غیر از این نیست. ایشون هم مشاور امنیت ملی خود آقای ترامپ بود. به احتمال زیاد اون برنامه‌های حمله به ایران زمانی بوده که ایشون مشاور امنیت ملی بوده. ولی مسئله اینه که قانون در این مملکت مقدسه.
هیچ شخصی مقدس نیست، هیچ انسانی، هیچ کسی، هیچ دفتری مقدس نیست، ولی قانون هست. شما موقعی که میاد نص سریع قانون رو زیر پا میگذارید. در پاییز سال 2021 من برگردم به 2 سال پیش، در بهار 2021 یعنی حدوداً 1 ماه بعد از اینکه آقای ترامپ از ریاست جمهوری انتخابات رو باخت و بعد از تحلیف، آرشیو ملی میگه یک سری اسناد فوق محرمانه به ما پس بده. ماه می، ماه جون، ماه جولای پس نمیده. ماه آگوست یعنی ماه اوت احضاریه ها صادر میشه. بر اساس خبرهایی که الان هست و نشریه مجله روزنامه نیویورک تایمز مقاله مفصلی هم داشت، در اون فصل پاییز سال 2021 به صورت بی سابقه ای آنهایی که برای ایالات متحده به قول معروف منابع اطلاعاتی بودن، نه افسرهای اطلاعاتی ایالات متحده، برای منابع اطلاعاتی خارجی ایالات متحده در روسیه، در ایران، در عراق، در بحرین، در چین کشته میشن. آیا ممکنه که یک رابطه مستقیم یا غیر مستقیم بین حرفایی که آقای ترامپ سر زمین گالف، سر میز شام، در محافل خصوصی و عمومی برای اینکه پوز بده و بگه چقدر دسترسی داشته به اطلاعات هست یا نه؟ این پرونده نه با کلینتون شبیه است، نه با آقای پنس، نه با کس دیگه. این پرونده شباهتش مستقیما به پرونده آقای تشیراست، اون گروهبان نیروی هوایی که پرونده مدارک ایالت نیروی هوایی رو دزدید و برای پوز دادن به رفقاش نشان میداد. پس اگر میخوام یک سابقه قانونی مستقیم که مربوط به این پرونده است نشون بدیم، آقای پنس، آقای بایدن، آقای اوباما، خانم کلینتون و امثال هم، کاری که اونها کردن و درجه اتهام هیچ ربطی نداره به کاری آقای ترامپ کرده. میخواید نگاه کنید، یادتون همین 1 ماه پیش بود جوانی در گارد ملی نیروی هوایی ایالت ماساچوست اسناد مدارکی رو دزدید و اون رو افشا کرد به رفقاش. این دقیقاً کاری است که آقای ترامپ در فقره 1 تا 32 کرده. فقره 33، 34، 35 مانع شده از اعمال عدالت و اجرای عدالت و بعد از اون هم دروغ عمدی به مأموران اجرای عدالت و تشویق وکلای اون. اینا چیزهایی نیست که سیاه سفید باشه، مثلا خاکستری باشه، بسیار واضحه. و بعدم دادستانی ویژه میدونستش که دادستان ویژه آقای جک اسمیت میدونست که بالاخره هر کاری بکنه عده بسیار زیادی ناراضی خواهند بود. این کیفرخواست به زبان انگلیسی بسیار واضح نوشته شده. هر 48-49 صفحه رو من دعوت میکنم بینندگان بخونن. 15 دقیقه هم طول نمیکشه، 20 دقیقه هم طول نمیکشه، چون بسیاری از صفحاتش عکس داره، مدارک هست. شما رو بخونید به صورت بسیار واضح و مستقیم هم اعلام جرم میکنن و هم نشان دادن آن شواهد مقدماتی. لذا که در نظر داشته باشید هیچ دادستان خوبی روز اول تمام اسناد شواهد و ادله‌اش رو نشون نمیده. این پرونده است که خیلی واضحه. میگم اگر نبود این همه ای برادر من غریبم که حالا هیلاری چه کرده و فلان کرده نبود. میگفتم بله آقای ترامپ بیگناهه. نمیشنوید کسی بگه آقای ترامپ بیگناهه، چون نیست. قانون بسیار اینجا واضحه. ممنونم از شما. آرامش عقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن دی سی. با ما حین صحبت‌های ما تصاویر زنده رو هم می‌دیدید که رئیس جمهوری پیشین آمریکا دونالد ترامپ در بین شماری از طرفدارانش اینجا در میامی حاضر شده. به نظر میاد که به اونها داره شیرینی و غذا تعارف میکنه. تعدادی از شخصیت‌های مذهبی هم حضور دارن. فاصله آقای ترامپ چندان نیست با جایی که ما ایستادیم. اینجا ایالتی هستش که به شکلی خانه آقای ترامپ هم به حساب میاد. بخش قابل توجهی از زندگیش رو آقای ترامپ در فاصله نه چندان دورتر از اینجا از میامی در پالم بیچ میگذرونه و بنابراین بسیار با این ایالت هم آشناست. از دیشب با افزایش حضور طرفداران آقای ترامپ اینجا در میامی، هزاران نیروی پلیس در این شهر مستقر شدند تا به رویدادهای احتمالی مقابله بکنند. مقامات محلی گفتن هر گونه تجمع اعتراضی باید مسالمت‌آمیز باشه. بخشی از تصاویر حضور طرفداران آقای ترامپ در شهر رو در ساعات گذشته ببینید. If they freed me from this prison, if free speech was, he's the best president we ever had. Trump fought the law, but we know Trump won. Trump fought the law, but we know Trump won. Thank you, guys. I'll be around all day.
Fantastic, phenomenal. Is that going to be on iTunes or Freedom. Understand. ملیحه روزبه فعال حزب جمهوری‌خواه از پنسیلوانیا با ماست. خانم روزبه، میدونم که بسیاری از مخالفان آقای ترامپ به خصوص در بین دموکرات‌ها میگن که باور نکردنیه که رئیس جمهوری سابق آمریکا مدارک رو به خانه برده و نه تنها به خانه برده، بعدم که آرشیو ملی از او خواسته اونها رو پس بده، پس نداده و فراتر از اون رو با بی احتیاطی به دیگران هم نشون داده. اما فقط مخالفان آقای ترامپ نیستن. میدونیم بسیاری از چهره‌های جمهوری‌خواه هم از جمله بعضی از کسانی که به اون نزدیک بودن مثل آقای اسمش از خاطرم رفت، مشاور امنیت ملی سابق آقای ترامپ، جان بولتون، از او انتقاد کرده و گفته که کاری که آقای ترامپ کرده اگر ثابت بشه مجرمانه است. شما چطور می‌بینید؟ آیا صرف این که آقای ترامپ جمهوری خواه هست شما ازش حمایت می‌کنید یا فکر می‌کنید اقداماتی که کرده غیر قانونی بوده؟ درود بر شما و سپاس از دعوتتون به ایران اینترنشنال. چیزی رو که ما احساس می‌کنیم و مردم آمریکا معتقدند که سیستم قضایی آمریکا دو قطبی شده در این مرحله و مسئله اینه که خب ما از یک سوی پرزیدنت بایدن رو داریم که همونطور که می‌دونید در زمانی که سناتور بودن یا حتی زمانی که وایس پرزیدنت اوباما بودن مدارک بیشماری رو به بایدن پن سنتر در همین ایالت پنسیلوانیای ما بردن و مقدار زیادی رو هم در گاراژ منزل خودشون یا در یونیورسیتی آف دلاور انبار کردن. اما مردم آمریکا هیچ گونه اقدامی با وجود ولی میدونید که در همین مورد هم الان تحقیقات ویژه‌ای در جریان هست. طبیعتاً آقای بایدن الان رئیس جمهوری مستقر هست، نمیشه او رو به صورت فدرال متهم کرد. ممکن حالا بعد از ریاست جمهوری چنین کاری بکنن، ولی این به کنار، موقعی که میگن کسانی که مخالفت میکنن با نظر شما میگن که کسانی مثل آقای بایدن موقعی که از اونها خواسته شده که مدارک رو پس بدن همکاری کردن، ولی آقای ترامپ نه تنها همکاری نکرده بلکه این مدارک رو به کسانی که نباید نشون داده. مسئله این هستش که الان این گونه تمام رسانه‌های آمریکا پرداختن به این مسائلی که در واقع یک مسئله هستش که برای پرزیدنت ترامپ به وجود آوردن و به مسائل و مشکلات اصلی آمریکا نمی‌پردازن. در واقع پیشروان حزب محافظه‌کار آمریکا، حزب ریپابلیکن، هیچ گونه صحبتی از درصد بیکاری و اینفلیشن یا اوپن بوردر، مرزهای اوپن هیچگاه به میون نمیاد. مسائل و مشکلات اصلی مردم آمریکا رو رها کردن تمام رسانه‌ها و به جای اینکه سوال بکنن از پرزیدنت بایدن راجع به مشکلاتی که درون آمریکا وجود داره و به خصوص این مسائل بیکاری و آموزش پرورش ورک که الان ادامه داره، به جای اینکه به اینها بپردازن دائما اتهامات مختلف رو بر علیه پرزیدنت ترامپ درست ما میدونیم که هستش به وجود آوردن و یک جوری دارن جامعه رو دایورت میکنن از واقعیت‌های اقتصادی که در آمریکا داره میگذره و این چیزی هست که در واقع گاورنر دو سانتس پرداختن بهش، گاورنر فلوریدا، و فوکس کردن روی مسائلی که مردم آمریکا بهش اهمیت میدن. فکر میکنم که اعتقاد مردم آمریکا اینه که داریم تو تیر جاستیس سیستم رو در واقع آوردن با این مسئله و میدونین که هیچ کسی در واقع گیلتی نیست تا این که بیگناهه تا وقتی که جاستیس دپارتمان به اون مدارک و اون کیفرخواست رو بررسی بکنه و سپس بر اساس اون جوری تصمیم بگیره. بنابراین ما می‌بینیم که میدیا در واقع از همین الان ایشون رو به عنوان کسی که گناهکار هستش قلمداد میکنن و دائما دارن صحبت 20 سال زندانی رو برای ایشون پیش میارن. این مسئله هستش که مردم آمریکا معتقدن که دارن دایورت میکنن از کمکاری‌های این رژیم دموکرات یا این سیستم دموکراتی که ما الان داریم، پرزیدنت بایدن، و سپس پرداختن به میدونید که فرخواست‌های مختلفی که بر علیه پرزیدنت ترامپ هست.
ممنونم از شما. ملیحه روزبه، فعال حزب جمهوری‌خواه از پنسیلوانیا با ما. کارلوس خیمنز عضو کنگره آمریکا میگه که متهم شدن ترامپ در واقع به افزایش حمایت مردم از او به عنوان یکی از نامزدان پیشتاز حزب جمهوری‌خواه در انتخابات 2024 آمریکا کمک میکنه. هر بار که او متهم میشه میزان حمایت از او در نظرسنجی‌ها بالا میره. متهم شدن ترامپ رو در دادگاه منهتن به یاد داریم. پیش از اون فاصله بین ترامپ و فرماندار دیسانتیس کمتر بود، اما به محض اینکه به دادگاه منهتن احضار شد حمایت از او افزایش یافت. این دادگاه هم به پیشتازی او کمک میکنه. چرا؟ چون پایگاه ترامپ، پایگاه جمهوری‌خواه، معتقده که در حق او بی‌انصافی شده. فکر میکنن که او هدف قرار گرفته. چرا؟ چون شواهد داریم که نشون میده او هدف قرار گرفته. او 7 سال پیش از سوی وزارت دادگستری و FBI هدف قرار گرفت به خاطر تبانی با روسیه که معلوم شد همش دروغ بوده. مردم آمریکا اونو دیدن، پایگاه ترامپ اون رو دید. بنابراین ما فکر میکنیم این هم ادامه همون داستانه. آرش علای همکارم اینجا روبروی ساختمان دادگاه فدرال با ماست. اگر بخوای یک جنبندی بدی از تمام آنچه که امروز دیدی، تمام اتفاقاتی که افتاد در این پایان برنامه، چه میگی به ما؟ به نظر من باید نگاه کنیم ببینیم این پایان کار سیاسی ترامپ تولد دوباره برای ایشونه. الان از اینجا از دادگاه فدرال خارج شد، رفت به یک رستوران کوبایی تاریخی. اونجا یه نفر اینفلوئنس رو یوتیوب اونجا باش مصاحبه کرد، یعنی با هیچ شبکه‌ای هم مصاحبه نکرد. آقای ترامپ از این تهدیدها برای خودش فرصت میسازه. مدت هاست ما اینو دیدیم و یادمون هم نره تو کتاب خودش هم بارها آورده دی آرت آف د دیل که هیچ بحرانی رو نباید به هدر داد. الان یکی به نظر بحران میاد، ولی شما اول آخرش رو نگاه کنید. آقای ترامپ از اول آخر تمام مطبوعات رویشون زوم هستند. عاشق این هست آقای ترامپ و باید دیدین قماری که دموکرات ها کردن برای اینکه ایشونو بیارن اینجا در این دادگاه جواب خواهد داد یا خیر. به خاطر که اگر تمام این داستانا اونجوری که دموکرات ها میخوان پیش نره هر یه قسمتش، آقای ترامپ در نهایت برنده این داستان خواهد بود. ممنونم از تو. مختصر مفید. آرش علی همکارم اینجا روبروی ساختمان دادگاه فدرال و ممنون از شما که این برنامه ویژه 24 رو از میامی با ما همراهی کردید. تقریباً کمتر از یک رو به دیگه ساعت 12 شب به وقت ایران با بخش دوم 24 با شما خواهیم بود.